بسم الله الرحمن الرحیم. ما در این جنگ به دنبال رویکرد امنیت پایدار در قبال کشور و ملت خود هستیم. شما دنبال راه فرار هستید، چون شروع تهاجمتان در مسیر حماقت و خودکشی بود. ایران امروز نه تنها در دفاع از خود، بلکه برای امنیت منطقه و مسلمانان می جنگد. ایران در تنگه هرمز بزرگی می کند. تمرکز ما برای تضمین امنیت سرزمین خود و منطقه معطوف شده و حالا نتیجه را ببینید. با زبان اقتدارمان با شما حرف میزنیم. ایران خالق بستر امنیت در منطقه است و از رشادت ملت و نیروهای مسلح میتوان شاهنامه ها نوشت. شما امروز اعتبار و جایگاهی در منطقه ندارید. اقتدار هوشمندانه نیروهای مسلح و آسمان بالای سرتان در اختیار ماست. این را ثابت کرده ایم. زیرساخت‌هایمان را بزنید، زیرساخت‌های مهمتر و بیشتری از شما را میزنیم. ما همچنان قدرتمندیم و قدرتمند خواهیم ماند باذن الله و من نصر الا من عند الله العزیز الحکیم.